آیا می دانید؟ سلام، من مدیم و امروز اومدم پارک دوچرخه سواری. شما دوچرخه سواری بلدین؟ میگن وقتی آدم دوچرخه سواری رو یاد بگیره دیگه هیچ وقت یادش نمیره. ولی میدونین دوچرخه چطوری کار میکنه؟ بریم ببینیم چطور کار میکنه. دوچرخه وقتی دوچرخه میرونم دستامو اینجوری میذارم روی دسته هاش و پاهامو روی پدالا. میبینین که وقتی پدالا رو فشار میدم چرخه هم میچرخن و دوچرخه رو میبرن جلو. ولی پدالا چطوری چرخو میچرخونن؟ با استفاده از یه چیزی به اسم زنجیر. زنجیر این رشته فلزی بزرگه. خودش از یه عالمه قطعه های کوچیکتر فلزی به اسم حلقه که به همدیگه وصل شدن ساخته شده. زنجیر دور این دنده بزرگ فلزی جا میگیره که به پدارها وصل شده. بعد میره تا دنده فلزی کوچیکتری که به چرخ عقب وصله. اما برای اینکه ببینیم زنجیر چطوری دوچرخه را حرکت میده باید از نزدیکتر نگاه کنیم. وقتی با پا پدال‌ها رو فشار میدین، اونا دنده بزرگ وسطی رو هی میچرخونن. دنده بزرگ دور تا دورش دندونه داره. حلقه‌های زنجیر هم توشون سوراخ‌های کوچیکی دارن که توی دندونه‌ها جا میگیرن. وقتی پدال‌ها دنده بزرگ رو میچرخونن، دندونه‌ها زنجیر رو هم میچرخونن. اون سر زنجیر یه دنده کوچیک هست. این دنده به چرخ عقب وصله. وقتی پدال‌ها زنجیر رو دور دنده بزرگ می‌چرخونن، سوراخ‌های زنجیر توی دندونه‌های دنده کوچیک جا می‌گیرن که چرخ عقب رو می‌چرخونه و دوچرخه رو می‌بره جلو. این یعنی که می‌تونیم دوچرخه سواری کنیم. هورا! چقدر جالبه. می‌خوام ببینم دقیقاً چطوری کار می‌کنه. برای همینم یه دور دیگه با دوچرخه‌ام می‌خوام بزنم. ولی برای اینکه طرز کار زنجیر رو از نزدیک ببینم، دوربین مخصوصم رو آوردم. حالا میخوام وصلش کنم به دوچرخه. بریم. پاهای منو میبینین که با پدال‌ها دنده بزرگ رو میچرخونن؟ زنجیر رو چی؟ میبینین که چطوری حرکت میکنه؟ دنده کوچیکو میبینین که چرخ عقبو میچرخونه؟ صدای این قطعه ها رو که با هم کار میکنن میشنوین؟ کلیتی کلیک، کلیتی کلیک، کلیتی کلیک. عالیه. عاشق دوچرخه سواریم. ولی چرخ جلو چی؟ چرخ جلو به زنجیر وصل نیست. پس چطوری حرکت میکنه؟ وقتی چرخ عقب روی زمین میچرخه، چرخ جلو رو هم هل میده. برای همین با اینکه چرخ جلو به زنجیر وصل نیست، باز میچرخه. اما چرخ جلو یه کار خیلی مهم دیگه هم میکنه. اگه گفتین چی؟ چرخ جلو به دسته دوچرخه وصله. وقتی دسته رو اینجوری میپیچونم، چرخ جلو هم میپیچه. اگه به طرف دیگه بپیچونم، چرخ جلو هم به همون طرف میپیچه. دوچرخه‌م اون طرفی میره. چرخ جلو دوچرخه رو هدایت میکنه تا من به چیزای اطرافم برخورد نکنم. از کدوم قسمت کار زنجیر بیشتر خوشتون اومد؟ من از چرخیدن دنده خوشم اومد. یادتون میاد اسم این قسمت دوچرخه چیه؟ این قطعه درازی که دور دنده ها میپیچه. درسته، اسمش هست زنجیر دوچرخه. وقتی دوچرخه رو میروندم صدای همه قطعه ها رو شنیدین؟ دیدین پدالا چطور زنجیر رو به حرکت در میارن و چرخ دوچرخه رو میچرخونن؟ پس دفعه بعد که دوچرخه سواری میکنین یا کسی رو سوار دوچرخه میبینین، میدونین که چطوری کار میکنه. اما
بیرون از خونه خیلی تفریحای دیگه هم میشه کرد. تفریح مورد علاقه شما چیه؟ به نظر من بیرون خونه برای توپ بازی خیلی خوبه. توپ انواع جور و جوری داره. توپ ساحلی برای بازی روی ماسه. توپ نرم برای بازی با راکت. توپای کوچیک برای قل دادن روی زمین. توپای برای شوت زدن. اما یکی از کارهای مورد علاقه من تمرین گرفتن توپه و برای این کار توپ تنیس عالیه. توپ تنیس رنگای جور و جوری داره. قشنگ و پشمالوه. ولی میدونین توپ تنیس چطور ساخته میشه؟ بریم ببینیم. چطور ساخته میشه؟ توپ تنیس. زندگی توپ تنیس از اینجا شروع میشه. کارخونه توپ تنیس. اینجا هزاران توپ تنیس میسازن با رنگای جور و جور. مثل نارنجی. مثل صورتی. سبز. و رنگ محبوب من زرد و قرمز. میخوام بهتون نشون بدم از کجا شروع میشه. این یه تیکه بزرگ لاستیکه. لاستیک یه ماده‌ایه که کش میاد و ازش کلی چیزای مختلف ساخته میشه. مثل تایر دوچرخه، تخت کفش و حتی توپ تنیس. میدونین لاستیک از توی درخت کاوچو به دست میاد. لاستیک رو به کارخونه های مثل این میفرستن تا ازش چیزای مختلفی بسازن. وقتی اون تیکه بزرگ لاستیک رو روی این دستگاه داغ و چرخنده میذارن رنگش سیاه میشه. ولی این چجوری تبدیل به توپ تنیس میشه؟ این اندیه. توی کارخونه کار میکنه و حالا میخواد لاستیک رو با مواد مخصوصی مخلوط کنه تا قوی بشه و کش بیاد. این کار کلی گرد و خاک هوا میکنه. انگار این تو داره برف میاد. بریم ببینیم بعدش چی میشه. حالا اندی مواد مخصوص رو به لاستیک سیاه اضافه میکنه که باعث میشه مثل خمیر کش بیاد. خیلی سر و صدا داره نه؟ ممنون. عجب. پس وقتی از دستگاه میاد بیرون این شکلی میشه. هنوز اصلا شبیه توپ نیست، درسته؟ لاستیک خیلی نرم و خمیریه. وقتی اندی این تیکه های لاستیک رو توی ماشین میذاره، لاستیک فشرده میشه و میره توی یه سوراخ خیلی کوچیک. این لاستیک رو به چیزی به اسم ناگت تبدیل میکنه. ناگت ها این شکلی هست. هر ناگت برای ساختن نصف توپ تنیس کافیه. یعنی دوتا ناگت یه توپ میسازه. وقتی گلوله های لاستیک خنک شدن، اونا رو روی یه سینی بزرگ به اسم قالب ردیف میکنن. این دستگاه شبیه یه صورت بزرگه، مگه نه؟ دوتا چشم داره، بینی و دهن بزرگ. ببینین، گلوله ها دارن میرن توی دهن دستگاه. میتونین حدس بزنین بعدش چی میشه؟ توی این دستگاه، گلوله ها با یه وزنه بزرگ به هم فشرده میشن. سنگینیش به اندازه 3 کامیونه، یعنی خیلی سنگینه. صداشو میشنوین؟ مثل لوکوموتیوی که روی ریل حرکت میکنه. ببینین اون وزنه و قالب گلوله های لاستیکی رو چیکار کردن؟ وای، نگاه کنین، تازه دارن شبیه توپ میشن. ولی فعلا نصف توپن. هیچ بازی نمیشه باهاشون کرد. باید به هم جفتشون کرد. این دستگاه جفتشون میکنه. این یه دستگاه پرس دیگه است. وقتی دستگاه توپ ها رو گرم میکنه، لاستیک نرم و چسبناک میشه و دو نصف توپ به هم جوش میخورن. ببینین، اینم توپ تنیس ما. ببینین چقدر محکم میپره؟ به نظر شما کار تموم شده؟ هنوز نه. یه مرحله دیگه هست. یعنی اضافه کردن یه پوشش پشمالوی رنگی و براق. اینجا توپا رو کشدار میشن.
روکشا وقتی میان توی کارخونه این شکلی هم. دو تا تیکه پارچه خیلی پشمالوه. ببینم، میدونین این پشم از چه حیوانی گرفته شده؟ خب، من دوربین مخصوصم رو آوردم که مثل یه میکروسکوپه و چیزای خیلی کوچیک و بزرگ نشون میده. باهاش این پارچه پشمالو رو نگاه کنیم تا ببینیم میتونین حدس بزنین از چه حیوانی گرفته شده؟ وای، اینجا رو! تمام تیکه های کوچیک پارچه دیده میشه. به این تیکه های کوچیک مثل نخ هستن میگن الیاف. اینا به توپ کمک میکنن که توی هوا پرواز کنه. به نظرم قبلن یه چیز شبیه این دیدم. فکر میکنین چه حیوانیه؟ درسته، گوسفند. این پارچه از پشم گرفته شده که بدن گوسفند رو میپوشونه. حالا توپ ما پوشیده از چسبه و وقتشه که روکش پشمیش چسبونده بشه. روکش دو تیکه داره که تقریبا مثل پازل به هم جفت میشن. اینم از این. توپ تقریبا کامل شده. چسب دور لبه ها هنوز خیلی زبره. ما میخوایم نرم و صاف بشه. برای همین باید بره توی دستگاه آخری. توپ ها میرن توی این دستگاه پرس آخر که چسب و آب میکنه و صافش میکنه. اینم توپ کامل شده ی ما. چسب نرم و صاف شده و پارچه پشمی هم کاملا نرم و پرز داره. حالا وقت بازی باهاشه؟ از کدوم قسمت ساختن توپ تنیس بیشتر خوشتون اومد؟ یادتون میاد توپ تنیس از چی ساخته میشه؟ درسته، از لاستیک که از توی درخت کاوچو به دست میاد. صدای دستگاهی رو که گلوله های لاستیک رو تبدیل به نصف توپ میکرد شنیدین؟ صداش مثل لوکوموتیو بود. دیدین پارچه ی روی توپ تنیس از توی دوربین مخصوص من چطوری دیده می شد؟ ببینین چقدر الیاف پشمالو توش هست. اینا از پشم گوسفند میان. دفعه بعد که توپ بازی می کنین یا میرین دوچرخ سواری می تونین به همه بگین که هر کدومشون چطوری ساخته شده و چطوری کار می کنه. توپ بازی می کنین؟ تا برنامه بعد. برنامه بعدی ما آشپزخانه جهانی من.